وضع ما در گردش دنیا چه فرقی می کند؟ زندگی یا مرگ بعد از ما چه فرقی می کند؟ ماهیان روی خاک و ماهیان روی آب وقت مردن ساحل و دریا چه فرقی می کند؟ سهم ما از خاک وقتی مستطیلی بیش نیست، جای ما اینجاست یا آنجا چه فرقی می کند؟ یاد شیرین تو بر من زندگی را تلخ کرد، تلخ و شیرین جهانم ما چه فرقی می کند؟ فرصت امروز هم با وعده فردا گذشت، بی وفا امروز با فردا چه فرقی می کند؟ آینه میشکنه هزار تیکه میشه، اما باز